مهراب. ارنجمنت باشک پرودکشن. منیجمنت فرزاد شجاعی. خیلی دیره روی تخت اسم مهرابو نوشتم. برای تخت وای میسی و دستامو میگیری، در گوشه میگی کجا میری عشقم، چجوری میومد تو هر جمعی بودی میگفتی فلانی به من نمیخوره. امروز جواب آزمایشو دیدم، خبرداری تو سر عشقت تو مره. نشد که بشه خیلی وقتا خیلی چیزا خوب نمیشه. بعضی وقتا آدمو میشکنه دلاشون، دقیقا شبیه سنگ توی شیشه. گفته بودم بهت ولی کو گوشی شنوا، ریهامو خالی کردن آلوده شد هوا. خداحافظ آخرین امید زیر خاک، خداحافظ رو همه دردای من دوا. برگرد به خونه، برگرد به دلم، مریض احوالم کم مونده برم. برگرد به رویام، برگرد به خوابم، چشامو میبندم تا ابد میخوابم. خداحافظ خونه، خداحافظ عشقم، خداحافظ موضوع شب نوشتم. خداحافظ مامان، خداحافظ بابا، خداحافظ دردونه خدا. چی میگیری واسش، چی میگیره واسط، بگذر ازم برو با خیال راحت. چی میپوشی واسش، چی میپوشه واسط، وعده ما بمونه روز قیامت. خنده‌امو دوست داشت دیگه نمیخندم، گریه‌امو دوست داشت گریه نمیکنم، بغضامو دوست داشت بغض نمیکنم. نفرین به عشقت، نفرین به خودم. امشب شب ودا عشق من خداحافظ، نه دلت موندنی بود گفته بود فال حافظ. حقمم دستت بمونه واسه یادگاری، درد با گریه تیغ روی رگات بذاری. نترس خاطراتمونو با خودم آورده، اگه هیچی تو رو مثل من عذاب نمیده، دیگه هیچی مثل من واسه تو غیرتی نمیشه. این دل پاره پاره چه روزایی کشیده، دیگه نیستم که بهت خیانت بکنم، دیگه نیستم که واسه دلایی بخونم، دیگه نیستم که واسه غیرتی بشم، و دیگه نیستم بهت بگم دردونه خودم، دیگه نیستم موهاتو شونه بکشم، و دیگه نیستم که سر دعوا بکنم. و دلم نصافه که اصلا کینه نمیگیره، چقدر ضربه خوردی مهراب مادرت بمیره. خاطرات خوبمونو دود نمی کنم دیگه، جایی یه وقت دعوا بشه سرت، رد نمیدم صورتشو کبود نمی کنم دیگه. هیچ وقت یه جا عکساتو ببینم از سر بغض گریه نمی کنم دیگه. حتی برسه خبریم ازت زیر لب نمیگم لعنت به خودم. دیگه سردرد میگیرم قرص نمیخورم دیگه، واسه اون آدم سابق نمیشم دیگه. هر کسی از گنگکاریات بگه سرمو میندازم پایین میمالم به ریشه. خدافزیات مال من، سلامت مال اون، عشق دو آتیشت و اون مرامت مال اون. دلتنگی واسه من، سردرد واسه من، چرا پرده های افاف تو وا کردی جلون؟ گریه هامون ندید بلند خندی، یه عمر نگاه کردم چشمو دید ترسید، لقمه شغالی چشماهوی من. خداحافظ باعث درد زانوی من، اون واسه تو میخون شعرشو من نوشتم. حرف در نیارن رمان نوشتم، قد ناعلاج بود دردم مادر من فهمید. دکتر بنده خدا شما رو دید ترسید، یه بودن یه نبودن، یه خوندن یه نخوندن. یه آفتاب رفت وقتی مهتاب طلوع کرد، بهت گفته بودم که هواشو داشته وضعیت از عقب تکمیل بود، از جلو فرو کرد. جوری ازت ضربه خوردم که چند سال و چند ماه هیچی نخوردم، فقط هرسی خوردم. یه سیگار رو خون کردم، خوب میدونم
رپ